مادران و برادران گرامی، اگر مصیبت، اگر سختی، اگر مشکلات آسان می شد، نام یکی از درهای جنت را صبر نمی گذاشتند. از این لحاظ در این لحظه ها فقط مصلحت همین است که شما صبر برای خودتان پیشه کنین و در همین مشکلات با الله مهربان قهرش نیارین، الله مهربان ناراضگیش نیارین. این برادرای عزیز почка айсунамед чудаи асри 21 ҳисоб мехӯрад. то охири видео тамошо кунед. ман мегӯям ки барои чӣ. якумаш санги гурдара бе ягон дард мерезона. қум, рег, намак, чизе ки набоша дар гурда ҳамаша бе ягон дард мерезона. филтратсияи гурдара назм мекуна, хунукиша мегира, гардиши хуна соз мекуна ва як бисёр фоидаҳои дигар дорад ки вақти хӯрден ба мефаҳмем ки барои чӣ ин чудаи асри 21 буда. ҳамчунин ин бо хондани оятҳои қуръони карим тайёр шудааст ва ҳатто шумо худтон метавонед ки дар ҳамин танаш бихонед. бародарони гиромӣ, агар шумо заказ кардаи бошед дар WhatsApp мо нависен. агар WhatsApp моро надошта бошед, дар ҳамин комментария дар омада WhatsApp нависен. мо дар ичкаи шумо WhatsApp худро равон мекунем. салом алейкум бародарои аҳли ислом. аз ширкати акай муҳаммад, хоҷи муҳаммад одаморо гирифтем, граница бурдем акао. ина Mazda, ина мошино ака, ҳама мошино бурдем овардем шона ака. ин рӯз 15/09/2024 ин акаро ҳамаша бурдем овардам. ака чӣ хел рафте омаде? Alhamdulillah, saat foiz dod. Saat foiz rafte omade. Xotir, rawa saat foiz. Yagum ayta xotir nashe mali. ягон камбуд шудара. Yagum xavli saat foiz naz rafte naz omade gemo. Yagum xotir nashe mardum Tojikiston hamar saat foiz. به نام بخشنده مهربان، الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله. این لله و این الیه راجعون. همه ما از خدا هستیم و همه ما بازگشتمان به سوی الله هست. همدردی خودم را، تعزیه خودم را، تسلیت خودم را به تمام آن نفرهایی که در مصیبتی که به سر اونها آمد عرض می نمایم و از الله مهربان دعاگو هستم که خدای مهربان این بندگانی که با قضای الهی این دنیای فانی را پدرود گفتند، خدای مهربان جایشان را جنت جاودانی بگردانی. الله مهربان آن بندگانی که در این مصیبت سلامتی را از دست دادند، در شفاخانه ها هستند، خداوند شفای کامل و شفای عاجل نصیبشان گردانی. خدای آن بندگانی که در این مشکلات، در این مصیبت ضررهای مالی دیدند، خدای مهربان عطا کننده همه آن مال و اموال و هرچی که بنده دارد همه تو هستی. خدایا مال و اموال این بندگانت را هم خدایا بر این بندگانت باز زیاد بگردان. از دانشمند پرسیدند که وقتی گپ سری صبر زیبا می رود، گپ سری بهترین صبر می رود، آیا گفته می تونی که زیباترین صبر کدام صبر است؟ بهترین صبر کدام صبر است؟ این دانشمندم بسیار حرف زیبایی گفت زیباترین صبر، بهترین صبر همون صبری هست که همه سختی و مشکلات در بالای سرت آمده است و ولی قلب تو با الحمدلله میگوید. بگذار خواهرها، مادرای عزیز، این مصیبتی که بر بالای شما آمد، این مشکلاتی که به بالای شما آمد، این به قضای الهی نیست، این به اراده الله نیست.
خداوند ببینید در قرآن میگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ما تسقط من ورقه الا یعلمها. الله را ببینید که در آخر آیت میآید چی میگه؟ الا فی کتاب مبین. خدای مهربان وقتی تقدیر دنیا را وقتی بیان میکند، وقتی الله مهربان میگه یک برگ از درخت وقتی که میافتد از درخت جدا میشود در زمین میزند، بین علم ما در او هست، آگاهی ما در او هست. پس شما تصور کنید که این قدر مصیبت کلانی که بر بالای این بندگانش آمد، الله مهربان چی از این آگاهی ندارد؟ یعنی این قضای الهی بود، این خواست الله بود و در این اراده الله مهربان رفتگی بود. الا فی کتاب مبین. و همه آن حادثه ها، همه آن خوشی ها، هر چیزی که بنده میبیند، الله مهربان میگوید ما را قبلا در کتاب ثبت کردگیم. از این لحاظ مادرها خواهرای خیلی گرامی، در این لحظه ها که صبر کردن بسیار اجر بلندی دارد، پاداش بلندی دارد. شما این اجر، این پاداش از دست ندید. بین کاری نشود که هم فرزندامون در این مصیبت ای دست رفت یا گوی مجروح شدن، این طرف وقتی که با صبر نمیکنیم، پاداش این صبر، پاداش این اجرهای این صبرم، این مصیبتم، اینم ای دست می رود. یعنی بالای ما دو مصیبت میاد، یک مصیبت نی. بسنده است مادرها پدرهای عزیز که الله میگه ان الله مع الصابرین. الله میگه ان الله یحب الصابرین انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. الله را بین، ذات الله را بینین. الله با همین قدر توانایی بزرگی چی میگه؟ همراه کسانی هستم که همراه کسانی هستم که اونها صبر را پیشه میکنند. الله را بین، دوست میدارم آن کسانی که صبر دارند. خداوند میگه زمانی که من بالای شما یک سختی آوردم، مشکلات آوردم، وقتی در این شما صبر میکنید، بین هیچ عملی ده این قدر اجر و این قدر ثواب من عطا نمیکنم. یعنی اگر ما شبان روزه نماز خوانیم، شبان روزه بگیریم، هر روز 5 وقت در مسجد باشیم، تمام مال و ملک مانه، اگر در راه خدا صدقه هم که کنیم، اگر ثواب هم بگیریم، ولی ثوابش با صبر در مصیبت برابر شده نمیتواند. در یگان عمل خداوند اجر به حساب وعده نکرده است مگر در مصیبت، وقتی که اگر شما صبر داشته باشید. شاعر میگفت در محبت هر کی او دعوا کند، 100 هزاران امتحان بر وی کند. چون بود صادق کشد بار جفا، چون بود کاذب گریزد از بلا. از این لحاظ من بار دیگر دعاگو هستم که الله مهربان جمعی آن برادران و خواهران گرامی ما که در این قضای الهی، در این لحظه هایی که این حادثه بالاشون آمد و این دنیا را پدرود گفتین و انشاءالله شما دست خالی به خانه آخرت نرفتین. این حادثه برای شما بسیار هدیه های زیاد آورد، برای شما درجه آورد، برای شما مغفرت گناه آورد. خداوند دعاگو هستم که الله مهربان رحمت و مغفرت کنه. خداوند بازم دعاگو هستم که در این لحظه ها برای شما صبر، از نعمت صبر الله مهربان عطا فرماید. خدای مهربان دعاگو هستم که خداوند جمعی بندگان را از هر یک سختی و از هر یک مشکلات هایی که هست
نگه بداریم. برادران و خواهران خیلی گرامی، خدای مهربان در قرآن ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلك علی الله یسیر. سوره حدید آیت 22. ما چی مصیبت و مشکلات در زمین بیاریم، ببین چی نبودن باران باشد، چی خشک شدن زراعت ها باشد، چی نبستن میوه ها باشد، یا اینکه چی مشکلات و چی مصیبت در جانهای شما، در جسمهای شما بیاریم. الله مهربان میگوید که اینها را ما، یعنی این حادثه را، این سختی ها را، ولی شما به دنیا آمده ما اینها را لکه ثبت کردگی بودیم. اینها همه نوشته شدن. از این خاطر همه ما هرچی به سر ما الله مهربان نوشته باشد ما اونها را خواهیم دید. فقط یک معامله پیامبر گرامی را که ابن حجر عسقلانی در کتاب منبهاتش میارد، میگه بار این از اصحابش آمد و اصحابش عجایب یک سوال زیبا کرد: کیف اصبحتم؟ شما مقصد چگونه سحر بیگاه می شود، چگونه روزگذرانی دارین، چگونه وقت گذرانی دارین؟ گفتن الحمدلله رب العالمین که الله مهربان این نعمت ایمان را که بر ما داده است، این نعمت هدایت را که بر ما داده است، با ایمان و با توفیق و با عبادت روز را سپری میکنیم. پیامبرمان وقتی اینها از نعمت ایمان گپ زدن، از نعمت مسلمانی گپ زدن، از نعمت مؤمنی گپ زدن، حضرت گفت و ما علامت ایمانکم. گفت آدم ایماندار یعنی ایمان به خودش نشانه ها داره. میتونین گفت که نشانه های ایمانداری تونه بگین. اینها در حال گفتن نصبروا علی البلا نشکروا علی الرخا نرضا بالقضا قال انتم مؤمنون حقا. گفتن که در بلا صبر میکنیم، اگر الله مهربان شرایط خوب من بیارد، ببینین در با او شکرگزاری میکنیم و هر قضایی را ببین، هر مقدراتی که اگر در راست بنده آمده باشد در او گفت چی است؟ در او ما راضی هستیم. وقتی اینها را که پیامبر شنید گفت انتم مؤمنون حقا، شما حقیقتا مؤمن بدهید. از این لحاظ به همه برادران و خواهران گرامی وقتی دعوای ایمانداری و اسلامداری داریم، در این حالت ها ما ببین بازم به قدرت الله مهربان تسلیم شویم، باز هم توانایی الله مهربان را به چشم سر ببینیم که میتواند الله مهربان در یک لحظه برای ما و شما هر یک حادثه ناخوش بیارد. همون حکمت پیغمبر سخنش که استعید للموت قبل نزول الموت، پیش از آنه که مرگ به سراغتان میاد آمادگی داشته باشید، تیاری داشته باشید. ببینین هر لحظه به سر ما هر یک حادثه آمدنش امکان دارد، ولی ما باید آمادگی داشته باشیم، تیاری داشته باشیم که با خودمان خجالت و افسوس و حسرت همراه خودمان به آخرت نبریم. خداوند بار دیگر دعاگو هستم که الله مهربان صبر ما نصیب گردانه و جمیع بندگانی در این حادثه گذشتگی را خداوند رحمت و مغفرت کنه. در شهر ای بستانی کلابی ما خداوند فیض و برکات چه نازل کنه، آفت و بلا را دور گردانه. در عوض این قدر مادرها، خواهرها، دادرهایی که از بین ما رفت، خداوند در عوضش باز برای این مردم شریف ما فرزندای را الله مهربان عطا فرمایی که از زمره مثل این بندگان که همه نفرهای خوبه بودن، نفرهای نیکی بودن، همه الحمدلله رب العالمین که بندگی تو را میکردن،
خدای مهربان در عوضش برای این مردم ما باز هم از این نعمت فرزند نصیب گردانی. ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم و تب علینا انك انت التواب الرحیم. آمین یا رب العالمین.